Assalamualaikum do'stlar, umid منم جور صحتمند باشین، سلامت باشین. دوستان همینطور که خودتون خبر هستین در او جلوس شروع شده و پیش سکیوریتی فورسز گاڑیاش در او هم در است، جلوس لید که در است دیگه. هم خودتون خبر هستین روی در او چل در است ویدیو اور شما در او می‌گنین که سکیوریتی فورسز تعداد زیاد به بهترین طریقه سکیوریتی را برای از جلوس گرفته و آهسته آهسته پیش میه. انشالله قدرتمون باشین تا آخر را. دوستا شروع شده جلوس روانگیش و پیش شما می‌گنین که سکیوریتی فورسز گاڑیاش هم در است ताकि निज़ाम सिक्योरिटी را बेहतर गिरफ्तार बेतना और सिक्योरिटी फोर्सेस चाहे अफवाज است और चाहे एफसी و मितर पुलिस की सिक्योरिटी را گرفته ما بسیار مشکور و ممنون از آن است. دیگه پس پر شما می‌گنین در او که عزاداران امام حسین جلوس هزار تاون از هزار تاون حرکت کرده و برای فعلا ما در گنج هستیم و شما می‌گنین که در او حرکت کرده ما پیش دیگه این اول جلوس است. انشالله قدرتمون باشین تا آخر را و دوستایی که وایس اف هزار نیوز سابسکرایب نکرده سابسکرایب کنین تاکه از هر برنامه از ما شما باخبر بمونین و همیشه برنامه از ما رو دیده بتونین. بچه‌ها زنگوله را بالایشون لگا کنین تاکه برنامه از ما در سر وقت بلدیشون برسه. دیگه اولی جلوس است و میتر گاڑیای نوخانه محبان زهرا شما روی داریم می‌گردین و دیگه عزادارا در او پیش مایه گاڑی و جوانا عزادارا کسا بسیار زیاد تعداد زیاد هم در پیدل هم مایه. از گذشته چندین سال میشه که پیدل روی هم در جلوس رواج شده که جوانا از بروری سن طرف علمدار روڈ یعنی 7 کیلومتر پیدل مورد تاکه در جلوس شرکت کنن. دیگه خودتون می‌گنین پیدل روی دوستا که در اومایه این خوالایش است. دیگه بسیار تعداد زیاد اولادتا یا جوانا کسا در عزاداری امام حسین پیدل مورد. ini tara Ujaya mobile में Ujaya ini tara तो को ini تباينو استمام آخری لاين ini tara ball بس دخول ini tara آخرنا لاين انت بيا ball بيا in دخول بند يلا Good.
Ya sabe que tá no dia. معلوم شد تمام قطعه خلق झंडे ज़ैनबीन उधर में गलत नहीं झंडे ज़ैनबीन उधर गलत नहीं ना शाह इनमें आदमार मोर खाने आज गिरिया इतना रमे कुल फलुस रे गिरिया नहीं मोर नहीं तनून इस्तियास Yazani. Yazani Joshua.
لبیک یا حسین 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 غریب جو نمی‌له